سلام دوستان، وقتتون بخیر باشه. باز هم با یک کلیپ آموزشی بسیار قدرتمند اومدیم سراغتون. این کلیپ با تمام کلیپ هایی که تا امروز دیدید فرق میکنه، چون توی این کلیپ بحث آموزشی خیلی مهمی نهفته که من در موردش میخوام براتون صحبت کنم. شما این محیط رو ببینید. توی این محیط ما توی بحث آموزش ها همیشه توضیح دادیم، گفتیم وقتی وارد یک محیطی میشید، توی یک منطقه وارد میشید، اول به شاخص های محیط نگاه کنید. شاخص این محیط همین کوه سنگی هست که جلوتون هست به شکل هرمی و یک سازه قدرتمند هرمی شکل باز هم در این سمت تصویر. دشتی بسیار بزرگی رو میبینید. در وسط این دشت این سنگشین رو میبینید که حالت تپه هست یا تلی هست که دور تا دورش محصور شده با سنگ و در اینجا شما میبینید که سنگ ها به چه صورت چیده شده دور این تپه و کاملا مشخصه که این تپه دستاس است. هدف از گذاشتن این تپه در اینجا چی بوده؟ این تپه یک قبر هست، یک قبر بسیار با ارزش و این سنگ در واقع سنگ نشان ورودی این قبر هست. اینجا شکاف رو میبینید به صورت چاک هست یا به صورت کانال آبراهه یا به صورت یک دالان یا یک کانال ورودی که در گوشه این قبر قرار گرفته و حالت ورودیش مشخص از اینجاست. حالا چرا میگم اینجا؟ ببینید همیشه در قبوری که به صورت مقبره شکل خاکی سنگی میاد، یادتون باشه یک فضایی رو به صورت تلمانند ابعاد مثلا 5x5 10x10 7x7 از پایین شروع میکنن به صورت گنبدی و هرمی. در واقع این قبر رو میچینن میان بالا. این قبر مربوط به مقبره یک زن هست. این جوغن بیضی تثبیتی نماد مثلثی شکلی که در کنارش اومده در واقع از تراش سنگ و این قبر حفاری شده، اما متاسفانه اومدن طبق کاری که همیشه اکثر حفارهای بی تجربه میکنن از مرکز کار وارد شدن. ببینید سنگچین ها رو به چه صورت قفل شده. شما وقتی که این چنین قبرهایی رو میبینید حتما باید از ورودی وارد بشید. ورودی در ابتدای هرم از سمتی هست که سنگی که الان اونجا به شکل ناودونی در اون قسمت اومده بود داره به شما میگه ورودی از اونجاست. شما نباید جو از مرکز هرم وارد بشید، چون از مرکز هرم وارد بشید به خاطر سستی نوع چینش خود هرم که ترکیبی از خاک و سنگ هست، این کار وقتی بعد از اینکه 2 متر 3 متر پایین برید، یعنی بیافتید در وسطای هرم، ریزش رو دارید و اون وسط قفل میشه کارتون. هیچ راهی رو و هیچ کاری رو نمیتونید انجام بدید، راهی برای ورود پیدا نمیکنید، مجبورید بیاید بیرون. زمانی که شما میخواید چنین کارهایی رو باز کنید حتما باید از بیرون هرم، شما حتی تو هرم ثلاثه مصر هم نگاه کنید، قسمت بیرون هرم اون نمادی که به شکل شیر نشسته هست یا ابوالهول، در واقع میبینید که از اونجا شما دروازه ورود معبد رو از زیر اون و از پشت گردنش میبینید داره. اینجا هم دقیقا به همین شکل هست. شما باید از بیرون نفوذ کنید. ببینید داخل هرم رو، داخل هرم سنگ ها رو ببینید به چه صورت چیده شده. تمام سنگ ها سوس هستند، از ترکیب خاک و سنگ به صورت هرمی چیده شدند، به صورت گنبدی چیده شدن. نگاه کنید این قسمت رو، سنگ ها به چه صورته. اینجا اومده حفار کار کرده، اومده داخل تو این قسمت گیر کرده، دیده ریزشی نمیتونه نفوذ کنه، مجبور شده کارو تعطیل کرده. خب مطمئناً هم تا همینجا دنیای خاک و سنگ ریختن بیرون، کلی زحمت داشته، کلی هزینه واسهشون برای داشته، ولی متاسفانه به دلیل وارد نبودن کار، به دلیل نبودن یک کارشناس در کنارشون، این کار بی‌نتیجه ول شده. وقتی که این کارهایی رو میخواید باز کنید همیشه یادتون باشه باید از بیرون هرم نفوذ کنید و عمق این چنین کارهایی بین 5 تا 9 متر، بعضی وقتها هم میبینید تا 11 متر در واقع عمق کار هست. شما به زمانی که از بیرون هرم شروع کنید کار کنید، وقتی میرید پایین میرسید به زمین بک، یعنی سنگچین تموم میشه و میرسید به زمین بک. اونجا میفهمید ارتفاع کارتون چقدره. حالا تا جایی که به زمین بک برسید انقدر باید برید پایین تا این اتفاق بیفته. از اونجا میتونید نفوذ کنید. امیدوارم که این آموزش هم به دردتون بخوره مثل آموزش های قبل. حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید، لایک کنید این پست ها رو که لایکتون برای ما دلگرمی هست و حتما کامنت بذارید، چون کامنت هاتون برای من بسیار بسیار با ارزش هست و میخونم و جواب میدم. موفق و مؤید باشید.